یه چیزایی اونقدر در طول زندگی ما تکرار میشن که بیشتر وقتا یادمون میره که چقدر شگفت انگیزن. یه نمونهش همین خوابیدن. تقریبا یک سوم از عمرمون میریم به حالتی که گذر زمان از دستمون در میره و صحنه های عجیب و غریبی میبینیم، انگار از اینجا سفر کردیم به یه دنیای دیگه. امروز میخوام یه نگاه علمی داشته باشیم به این پدیده جالب. اول میریم سراغ این که نوار مغزی چیه و چه اطلاعاتی در مورد خواب به ما میده. مراحل مختلف خواب مثل رم، سبک، عمیق، اینا چی هن و چه تفاوتایی با هم دارن. بعدش هم سعی میکنیم بفهمیم این رفتار عجیب اصلا از کجا سر و کلش پیدا شده. ساده ترین موجوداتی که رفتاری شبیه خواب دارن و با هم بررسی میکنیم تا راز پدیده خواب رو پیدا کنیم. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. پیشرو در تولید انواع سنسورهای دقیق و مطمئن، از مریخ‌نورد ناسا تا ابزارهای پیشرفته پزشکی و صنعتی. ردپای سنسورهای فیوتک همه جا دیده میشه. برای مشاهده محصولات و سفارش سنسور میتونید به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. سال 1924 هانس برگر، روانپزشک آلمانی، روش جالبی ابدا کرد برای بررسی عملکرد مغز. نورون‌های مغز ما با استفاده از الکتریسیته پیام‌ها رو بین خودشون منتقل می‌کنن. فعالیت همزمان تعداد زیادی از این نورون‌ها اطرافشون میدان‌های الکتریکی خیلی ضعیفی تولید می‌کنه که این میدان‌ها توی بافت‌های اطراف مغز و جمجمه و پوست منتشر می‌شن. هانس برگر الکترودهای حساسی روی پوست سر قرار داد که این سیگنال‌های ضعیف رو می‌گرفتن و با سیم ارسال می‌کردن به یه دستگاه. اونجا این افت و خیز میدان‌های الکتریکی تقویت می‌شد و به صورت امواجی رسم می‌شد روی کاغذ. اسم این روش رو گذاشت الکتروانسفالوگرافی یا EEG که بهش نوار مغزی هم میگن. با بررسی این امواج میتونیم مشکلات مختلفی مثل تشنج، سکته یا کلن هر فعالیت غیر طبیعی مغز رو تشخیص بدیم بدون اینکه نیاز باشه جمجمه رو باز کنیم. اما یکی از مهمترین کاربردهاش اینه که نشون میده وقتی که ما خوابیم چه اتفاقایی توی مغز ما میفته. این امواج مغزی رو بر اساس فرکانس به 5 تا گروه کلی تقسیم می‌کنن: دلتا، تتا، آلفا، بتا، گاما. توی خواب عمیق یا حالت کما امواج دلتا منتشر میشه که فرکانسش کمتر از 4 هرتز، به این معنیه که فعالیت نورون‌ها خیلی کمه. خواب سبک امواج تتا رو تولید می‌کنه. زمانی که بیداریم ولی ذهنمون خیلی آرومه امواج آلفا منتشر میشه. اگه ذهنمون فعال باشه امواج بتا. اگرم فعالیت ذهنی شدیدی داشته باشیم مثل یادگیری و حل مسئله امواج گاما. یعنی هرچقدر از بیداری و فعالیت ذهنی شدید میریم به سمت خواب عمیق، فرکانس این امواج کمتر میشه. تتا و دلتا مال زمان خوابن، آلفا و بتا و گاما مال زمان بیداری. اما سبک یا عمیق بودن خواب هم پیچیدگی های خودشو داره. خواب ما کلن به 2 بخش اصلی تقسیم میشه: رم و NREM. خواب رم یعنی حرکت سریع چشم یا Rapid Eye Movement، چون توی این حالت چشم ها دائما به چپ و راست حرکت میکنن. فعالیت قسمت های از مغز که مرتبط با حافظه و تجربه های روزانه ماست خیلی زیاده، تقریبا به اندازه وقتی که بیداریم. برای همین توی این مرحله رویاهای واضح و شفافی می‌بینیم، رویاهای عجیبی که احساسات ما رو حسابی درگیر می‌کنن. ولی خب بدنمون توی حالت فلج موقته، وگرنه اون حرکاتی که توی رویا می‌بینیم رو انجام می‌داد و باعث بیداری ما می‌شد. امواج مغزی خواب رم هم تتا هست که مربوط به خواب سبکه، هم بتا که مال زمان بیداریه. اینکه چرا رویا میبینیم هم خودش باید توی یه ویدیوی جدا بررسی بشه، چون خیلی بحث بزرگیه. بخش دوم هم میشه NREM، یعنی خوابی بدون حرکت سریع چشم. NREM خودش به 3 مرحله دیگه تقسیم میشه: N1، N2 و N3. N1 معروف به خواب سبک. عضلات شل میشن، ضربان قلب پایین میاد، تنفس کم میشه، دمای بدن هم کاهش پیدا میکنه. تایم این مرحله خیلی کوتاهه، معمولا زیر 10 دقیقه است. امواج مغزی هم بیشتر از نوع تتاست.
اندو خواب نیمه عمیقه. اینجا هم مثل مرحله قبلی امواج تتا رو داریم ولی با یه تفاوت. تعداد دوکهای خواب و کمپلکسهای کی توی این مرحله زیاده. هر چند دقیقه یه بار روی نوار مغزی امواج متراکمی دیده میشه که معروف به دوک خواب. تولیدش نشونه اینه که مغز مشغول تثبیت حافظه و تقویت یادگیری و پردازش اطلاعاته و اینکه میخواد با محرک‌های بیرونی مثل صدا و نور مقابله کنه تا بیدار نشه. برای همین کم بودن تعداد این دوک‌ها توی نوار مغزی میتونه به معنی ابتلا به آلزایمر یا شیزوفرنی یا بیخوابی باشه. از طرفی بعضی وقتا یه قله و دره بزرگ ظاهر میشه که بهش میگن کمپلکس کی. این معمولا مال وقتیه که یه عامل بیرونی مثل صدا یا لمس از طریق حواس وارد مغز میشه ولی مغز برای جلوگیری از بیداری سرکوبش میکنه. انسه هم معروف به خواب عمیق. توی این مرحله امواج مغزی میرن به سمت دلتا، تنفس و ضربان قلب و دمای بدن هم به کمترین مقدار خودش میرسه. بافت ها و عضلات بدن شروع می کنن به ترمیم خودشون، رشد سلول ها افزایش پیدا می کنه، سیستم ایمنی تقویت می شه، کلن تمام قسمت های بدن ما خودشو تعمیر و بازیابی می کنه. به خاطر همینه که خواب عمیق برای سلامت فیزیکی ما به شدت مهمه. حالا نکته جالبش اینجاست که وقتی می خوابیم دائما بین این 4 مرحله جابجا می شیم. اول میریم به خواب سبک، 10 بعد نیمه عمیق و بعدش هم عمیق. یه چیزی بین 20 تا 40 دقیقه توی این حالت عمیق میمونیم و دوباره برمیگردیم به سمت سبک. اینجا اولین قسمت از خواب رم شروع میشه. چشم‌ها به سرعت حرکت میکنن و رویاهای عجیب و واضح میبینیم. ولی خب بعد از چند دقیقه دوباره میریم به سمت عمیق. به هر کدوم از این مسیرها میگن یه چرخه خواب. هر شب معمولاً 5-6 از این چرخه ها رو تجربه میکنیم که هر کدومشون به طور متوسط 1.5 ساعت طول میکشه. پس تا اینجا با مراحل مختلف خواب و امواج مغزی تا حدودی آشنا شدیم. ولی یه سوالی که همیشه ذهن ما رو قلقلک میداده این بوده که پدیده خواب اصلا از کجا شروع شد؟ دلیل فرگشتی این رفتار عجیب چی بوده؟ برای پیدا کردن جواب بهتر بریم سراغ موجودات کوچیکتر و ساده تر. اواخر دهه 1970 یه زیستشناس سوئیسی به نام ایرن توبلر دنبال این بود که ببینه آیا حشره‌ای مثل سوسک هم میخوابه یا نه. خب حشرات خیلی کوچیکتر از چیزی هن که بتونیم روی سرشون الکترود نصب کنیم. برای همین توبلر تصمیم گرفت یه مجموعه از رفتارها تعریف کنه که هر موجودی اینا رو داشته باشه میتونیم بگیم میخوابه. یکیش اینه که موجودی که خوابیده تقریبا هیچ حرکتی نداره یا از حالت عادی کمتر حرکت میکنه. دوم این که وقتی بیداره ولی حرکتی نداره، یعنی فقط داره استراحت میکنه، با یه تحریک کوچیک میشه وادارش کرد به تکون خوردن، در حالی که اگه خواب باشه به این راحتی بیدار نمیشه. و مهمتر از همه این که اگه وسط خوابش مزاحم بشیم و بیدارش کنیم، بعداً طولانی‌تر یا عمیق‌تر از حالت عادی میخوابه که به این اتفاق میگن هوموستاز خواب. توبلر متوجه شد این ویژگی‌های رفتاری رو بین سوسک‌ها میشه دید. یعنی مثلا وقتی که آروم و بی حرکتن، اگه مزاحمشون بشیم دفعه بعدی طولانی‌تر آروم می‌گیرن یا در واقع می‌خوابن. دانشمندای دیگه هم این مسیر رو ادامه دادن و روی حشرات آزمایشگاهی مثل مگس میوه و کرم سی الگانز تحقیقات زیادی انجام شد. تمام شواهد نشون می‌داد این حشرات رفتارهایی دارن که میشه بهش گفت خواب. حتی تونستن ژن‌های مرتبط با خواب هم توی این موجودات پیدا کنن. نتیجه این آزمایش‌ها این بود که خواب یه پدیده خیلی گسترده است. تعداد زیادی از موجودات زنده به شکل‌های متفاوتی تجربهش می‌کنن. یعنی مثلا خواب مگس خیلی فرق داره با خواب انسان. ولی بعدش یه سوال مهم دیگه پیش اومد. تمام گزینه‌هایی که بررسی شده بود مغز داشتن. در مورد موجودات بدون مغز چی میشه گفت؟ آیا اونا هم میخوابن؟ یکی از گزینه‌هایی که آزمایش شد کاسیوپیا بود. موجودی شبیه عروس دریایی که دائما میتپه ولی هیچ مغزی نداره. فقط یه شبکه ساده ای از نورون‌ها توی کل بدنش هست. بررسی‌ها نشون میداد تعداد این تپش‌ها در طول شب کمتر میشه.
هموستاز خواب هم توی رفتارش دیده می شد. وقتی آرامشش رو به هم می زدن، روز بعد کمتر حرکت می کرد. یه موجود بدون مغز دیگه هم آزمایش شده به نام هایدرا که شبکه نورون‌هاش از کاسیوپیا هم ساده تره. با این حال اینم رفتارهای شبیه خواب از خودش نشون میده. مثلا وقتی حرکاتش آروم میشه با یه پالس نور میشه تحریکش کرد، یا وقتی چند بار آرامشش رو به هم میزنیم دفعه بعدی طولانی تر میخوابه. تحقیقات دانشمندای ژاپنی و کره‌ای نشون داد حتی بعضی از ژن‌های تنظیم خوابی که خود ما داریم توی بدن هایدرا هم وجود داره. همه این آزمایش‌ها در نهایت باعث شد به این نتیجه برسیم که برای خوابیدن نیازی به وجود مغز نیست. خواب قبل از ایجاد مغز به تکامل رسیده. ولی دقیقاً کی؟ بیاید یه نگاهی به این موجود بندازیم، شاید ایده‌های خوبی گرفتیم. این لارو یه نوع کرم دریایی به نام پلاتین ریز دومریلی در طول روز با تکون دادن موهای ریز روی بدنش شنا میکنه به سمت بالا. وقتی به سطح آب میرسه آفتاب دیگه غروب کرده و محیطش تاریک شده. حالا میتونه بدون مزاحمت شکارچی ها و پرتوهای فرابنفش خورشید از جلبک ها تغذیه کنه. بعضی از سلول‌های این موجود که بعداً قرار تبدیل بشن به چشم، پروتئین‌های حساس به نور دارن. موقع تاریکی که این سلول‌ها نور کافی دریافت نمی‌کنن، توی بدنش ملاتونین ترشح میشه. همون هورمون خواب که خیلی از موجودات دیگه هم دارنش، از جمله خود ما. ملاتونین روی نورون‌های این لارو اثر می‌ذاره و حرکت موهای بدنش رو متوقف می‌کنه. توانایی شنا کردنش رو از دست میده. برای همین دوباره فرو میره به اعماق دریا. این پایین رفتن همینطور ادامه داره تا اینکه خورشید بالا میاد. سلول‌هاش نور کافی دریافت می‌کنن و ترشح ملاتونین متوقف میشه. پس موها دوباره به حرکت در میان و تمام روز رو شنا می‌کنه به سمت بالا. این چرخه همینطور دائما توی هر شبانه روز تکرار میشه. حالا بیاید این رفتار رو مقایسه کنیم با خودمون. وقتی روشنایی روز وارد چشمای ما میشه، شبکیه تبدیلش میکنه به سیگنال‌های الکتریکی که از طریق اعصاب بینایی میرن به هسته سوپراکیاسماتیک. این هسته هم سیگنال‌هایی میفرسته به غده پینئال یا سنوبری تا ملاتونین کمتری ترشح کنه. اما توی تاریکی شب نوری وارد چشم ما نمیشه. در نتیجه دستوری به غده پینئال نمیرسه. برای همین شروع میکنه به ترشح مقدار زیادی ملاتونین. از اون طرف سیگنال هایی که از حواس مختلف ما مثل بینایی و شنوایی و لامسه دریافت میشن، اول باید برن به دروازه یا ترمینالی به نام تالاموس، بعدش از اونجا فرستاده بشن به قسمت های مربوط به دیدن و شنیدن و چیزهای دیگه. ملاتونین ترشح شده توسط غده پینئال یکی از تأثیراتش اینه که فعالیت تالاموس رو سرکوب میکنه. پس دیگه اطلاعاتی که حواس پنجگانه ما از محیط اطرافمون میگیره رو نمیفرسته به مقصد. همین میشه که ما احساس گیجی و خواب‌آلودگی پیدا میکنیم. یعنی در مورد اون لارو، ترشح ساده ملاتونین باعث میشد حرکت موهای بدنش متوقف بشه و حالتی شبیه خواب داشته باشه. در مورد ما و بقیه موجودات پیچیده هم جلوی فعالیت تالاموس رو میگیره تا اطلاعات حسی وارد مغز نشن. این موجود حتی میتونه جتلک هم تجربه کنه. وقتی توی روشنایی روز برمیداریم میبریمش به یه محیط تاریک، تا یه مدتی به همون رفتار روزانه خودش ادامه میده و شنا میکنه. شبیه خود ما که وقتی از یه قاره میریم به یه قاره دیگه که ساعتش خیلی متفاوته، دچار جتلک میشیم و چرخه های تولید ملاتونین بدنمون یه مقداری به هم میریزه. فسیل ها نشون میدن این کرم بیشتر از 500 میلیون ساله که تغییر چندانی نداشته. پس به نظر میاد که خوابیدن خیلی قدیمی تر از چیزیه که فکر میکردیم. چرخه های شبانه روزی اصلی ترین دلیل ایجاد این رفتار بوده. ولی خب هرچقدر که فرگشت ما رو پیچیده تر کرد، عملکردهای دیگه هم به خواب وابسته شدن. مثلا بدن ما طوری تکامل پیدا کرده که وقتی به خواب عمیق میریم، هورمون رشد به مقدار زیادی ترشح میشه و عضلات، بافت‌ها و استخون‌های بدن ما رو ترمیم میکنه. یا مثلا تکامل مغز ما طوری بوده که موقع خواب عمیق سیستم گلیمفاتیک مغز فعال میشه و مواد زائدی که نورون‌ها در طول فعالیت روزانشون تولید کردن از بین میبره.
اینکه چرا این وظیفه ها منتقل شدن به زمان خواب هنوز خیلی مشخص نیست، ولی یه حدسهایی زده شده. مثلا در مورد پاکسازی مغز به نظر میاد تنها زمانی که قشر پیش پیشانی ما استراحت میکنه وقتیه که به خواب عمیق میریم. این قسمت از مغز که جلوی پیشونی قرار گرفته مسئول اراده، تصمیم گیری، شخصیت، افکار و خیلی از رفتارهای پیچیده ماست. در طول بیداری هیچ وقت فعالیتش قطع نمیشه، چون حتی اگه شما تلاش کنید که به هیچ چیزی فکر نکنید، در واقع دارید به فکر نکردن فکر میکنید. بنابراین تنها حالتی که این قسمت از مغز میتونسته استراحت کنه تا نورون‌هاش ترمیم بشن و سمومش تخلیه بشه، موقع خواب بوده. الان مشخص شده که اگه این سموم از طریق یه خواب شبانه کافی دفع نشن، در نهایت بیماری‌هایی ایجاد می‌کنن مثل آلزایمر، پارکینسون یا حتی زوال عقل. البته اینکه سیستم خواب ما وابسته است به نوری که وارد چشممون میشه بدون مشکل نیست. توی دنیای مدرن امروز همه جا پر از نورهای مصنوعیه. به ندرت میشه جایی رو پیدا کرد که کاملا تاریک باشه. حتی با چشمای بسته هم نوری که از پلک ما رد میشه میتونه تولید ملاتونین رو کاهش بده. خواب شبانه ما رو به هم میریزه و دچار انواع بیماری‌های خطرناک میشیم، چون ملاتونین غیر از خواب‌آور بودن یه آنتی اکسیدان قوی هم هست. تقریبا تا 200 سال پیش که لامپ‌های الکتریکی تولید شدن، مردم عادت داشتن به محض تاریک شدن هوا بخوابن. حدود نیمه شب بیدار می شدن، یه چیزی می خوردن، مطالعه می کردن، بعدش دوباره می خوابیدن تا زمان روشن شدن هوا. دانشمندان معتقدن اگه همین امروز هم از نورهای مصنوعی دور باشیم، سیستم خواب ما برمی گرده به همین حالت. یعنی به جای 8 ساعت پشت سر هم، توی 2 تا بازه 4 ساعته می خوابیم. به نظر میاد این روش به طبیعت ما نزدیک تره. در واقع هر موجودی روی این سیاره با توجه به ویژگی‌های جسمی و محیط زندگیش به یه شکل متفاوتی می‌خوابه. مثلا دلفین‌ها معروفن به این که هر بار یه نیمکره از مغزشون به خواب میره و اون یکی بیداره. بعدش هر چند ساعت یه بار جای اینا عوض میشه. بهش میگن خواب تک نیمکره‌ای. یه دلیلش اینه که دلفین برای هر بار نفس کشیدنش باید تصمیم بگیره. تنفسش مثل ما خودکار نیست که با خاموش شدن هر دو نیم کره مشکلی پیش نیاد. یه دلیل دیگه‌ش هم اینه که اینجوری همیشه هوشیاری خودش رو حفظ می‌کنه تا شکار نشه و از بچه‌هاش هم مراقبت کنه. ما با نوار مغزی که از این حیوان گرفتیم متوجه شدیم امواج هر کدوم از نیم کره‌های مغزش با هم متفاوته. البته نشونه‌های دیگه‌ای هم هست. مثلا بعضی وقتا اون چشمشون که وصله به نیم کره خواب رو می‌بندن. پرنده‌های مهاجر مثل مرغابی‌ها و لک‌لک‌ها هم همچین رفتاری دارن. موقع پروازهای طولانی مهاجرت به صورت نوبتی یه نیم کره مغزشون می‌خوابه، اون یکی بیداره. موضوع خواب به حدی گسترده است که در مورد هر قسمتش باید چندین ساعت صحبت کرد. توی این ویدیو بیشتر دنبال این بودیم که ببینیم از نظر فرگشتی چی شده که همچین رفتاری پیدا کردیم. نتیجه این شد که اولش یه رفتار خیلی ساده بوده که با تاریک و روشن شدن محیط و تأثیر این اتفاق روی موجودات زنده به وجود اومده. اما با پیچیده‌تر شدن هر موجود، کم کم ویژگی‌های دیگه‌ای هم به خواب اضافه شدن، یا در واقع از خوابی که وجود داشت به نفع خودشون استفاده کردن. تا جایی که الان ما تقریبا یک سوم عمرمون رو افتادیم روی زمین و خاموش شدیم. هرچی که هست، اونقدر این موضوع از نظر فرگشتی اهمیت داشته که هیچ وقت حذف نشده. حتی با وجود اینکه وقتی میخوابیم در برابر شکارچی ها آسیب پذیرتریم، از بچه هامون کمتر میتونیم مراقبت کنیم و کلن هیچ فعالیت فیزیکی مفیدی نمیتونیم انجام بدیم.